خطرناکه برای تو خطرناک. سلام خوبی؟ چه کردن؟ چی؟ اومدی چی کردی؟ موی تازه دوباره منتظرم. رای شما او رفیقش شما شدامه؟ ها خب اجازه بده همه سر بابا من برم یه چند جا بگردم. باشه برم. زنگ نزن سر. دست سوزو نه دست سوزو. زنگی دارم امشب. آواز نیست. من مثلا پول برنده. برم چند جایی که خود را بودی برم خود کنیم تو دارم شما برای چند طرف دارم کنه برنده همه پوله باشه خبرم پیدیش باشه الان من قربونت معامله ایران میرم من باشه خدا ما سویچر ماشینه به؟ داشت نمیانه خدا حافظ رفیقش نیشناسیش کشه؟ یه پاتوقی داشت همیشه رای بیلیارد من میرم همون حسن بیرون شهر نرفته به نظرت؟ شاید چشمرم شاید خارج رو بیه بو هستن چون وقتی طرف یه چیز زمین بشته گفته بنده خدا مرده ترسی حتما فرار کرده خدا کنه چشمر نرفته بو بیرون پرسیکا منه خبرش نه این چند روز نینش سلام سلام سلامتی حال شما احوالتون سلامتی باش نظامتون بیام خبر علی بود حواسم نگرشم خیلی با هم رفیق بود گوشیش رو دست هستی زنگ میخواد ولی 4 روز پیش رو با همینجا تایی بگیشون با هم تکتبه که میگه که معمولا فرمشن میگه 4 روز خیلی نشنم هیچی به شما نگوست؟ نه بوده اصلا 4 روز دیگه نمید که من ساعت تشبیزه بودم نزن بعد همیشه اومد که همیشه هم دیگه تخت روز شده و قهوهش و وسیلش هم میشه شما یه کاری کنی؟ نه اگر اونه این رو یا زنگ یه چیزی تونزک با هم تماس بگیرید؟ اگه رومه چشم خوشکار داری شما رو؟ یا گوشته به پلیس میشتخید؟ اگر اونه خبر تو بکنم نه اگه داره من خبر چیه من مشکلی چی پیش اومده بفرمی شما رو من مشکلی چی پیش اومده یه مشکلی پیش اومد والا یه چند روز پیشه با میگه مثل یه بند خدایی خیلی استرس داشت ما هرچی بهش گوییم نره و در نره تا ما خودمون درستش کنیم اما هو اصلا گوش حرف ندا حالا یا با روش که آنش خوبه
به علی فراریه اون 4-5 روزی نیست اگر اومد اینو خبر تو بود حتما چهار پنج روزی رو میبرن نمیش 4-5 روزی نو میبرن نمیش قبلش میشه بته هر روز اومد یعنی روز دوبار شمار یه روز نمازه نشست توی تخت لوزی که والا هر کاری میشه که ولی 4-5 روز اصلا خیلی از نو یعنی حتما اگر زنگ چی شما رو نوشتیم حتما با اون تماس بگیرید یه گروه چشمانه بودن گفتم من همچی که چرا باشم خبر چیزی بود که اگه دل خبری هست نه بود 4-5 همچی روزه سری نمیایی دوستی که یا خوش خیلی یا بدم خوش خیلی اذیتشه که یم از بس که بشیگو باشه دل به جنون رسیده ای کار کرده و ما نون ملاف من هم کنم نه اگه انسان هر کارا نمیده خب 4-5 روز خبری هست بود نمیدونم حتما خبری هست حالا 4-5 روز تو ما حتما به رفیق چیزی نوری مشترکی خیلی بهش خبر داده مشترک خیلی بیشتر از شما باش رفیق که بیشتر مثلا با هم برین بیونه حالا ته خونه میشومه ولی یه چند بار با هم رفتیم یه جایی آتیسی با هم رفتیم ایران باشه دست برم دوست بیدارم حالا شما یادت نره شما رو بنویشم هر زمان اگر اومد مویافقه کسی بچه از کسی رزداش کنه لطفی من باشه سلام خوب آقا سلامتی خبر چه کنی؟ علی نوری؟ آقا تویش بخوام بیام تلفن؟ یعنی؟ هیچی خواستم نامدی شما چی بودی؟ شما خیلی با هم رفیده اگر خبرش شده هم بود علی صبح تاشات تیتی بیتشتا گیتیم چی یکی دمان نمیش علی صبح تاشات تیتی بی اگر ایدونی کنم هم بگو حالا چی بودی؟ خواهی گم علی با میلگر زن سر یکی خوب مشگم و در نره و در الان پیا حالش خوبیه علی که و در الان حداقل برای خوش معرفی کنه جرمی سنگین تر نه تا ها برای وزارت زینه بسونیم یه تو نبی اصلا مطمئنی خبر نوری باش؟ یه تو نبی اون لحظه به حالت جنون راستیه بی اصلا نون از چه بکنه یه دفعه میلگرد برداشت گفت مسرش انده خودمونم بینیم اگه اصلا به این قیافه نیست که بعد چی شدی؟ نه خدا را شکر هوشیاریشونه بالا خوبی دوش خوبی الان امروز هم درومه گفت وضعیت بهتر رو بیای کامیارنش به بخش صبح اگر همینطور نرمال بمونه یه حالش با؟ ها خوب باشه 4 روز پیش فهنگاه که بند خواهان زیان برد بیمارستان این چطوریه؟ ایگو مو دیش ها مثلا فکر دیش هم و دروگو که درامه مثلا خواستی بکوش نیشتن؟ من یادم هم ندارم چطوری حالا این آدرسی چی وشونه بیا؟ بیایرا ماشالله آدرس لطیفه کنید آدرس جون خواست ایگو چیه بنده خدا؟ ایگو خبرش دارم تو رفیق شیشه ما این نون سام آورم بمید زنی نزدی که مخوام برم یه دقیقه در بگم
نه لا بگی کوری کام ندارم به عادت دست در نکن. سلام. علی هم علی چند روز پیش اومد و چیز باقی خوام دامش تا امروز هم موردی بعد امروز اومد کلید دام رفت من خود خبر برش نوارم خب شد سپه هواش نوشتیم تا این بنده خدا رو به میگیت زیر پشته نمود خب مسلمی من نمیشم ولی درامون گم با تو سب کن تا بیرون من پیاز کاری و اشکال سب کشاریشون به بالا همون روزی که پیا و هوشو ده خوبیه یکی زنگ ایسته درامه که پیا مرده اونم او یه رفته که زنگ زبش کی بیه؟ علی بخاطر همین چی فشی کن پیا مرده همین نیگم با پیداش کنم با بیرون ما فشی چه تو بالا سرشونی یه چی آقلشونی یگو آقا یه حرفی چی کمزارش روزنی سی اصلا ما داخل خونه داشتیم آشپزی که این بیام سلا بست یا گم بابا بری برن گوهای مگرن ترسان با پیا جل کنم بر خوشو نمیشنم کنار بیان بیام یه دفعه صدا داد متا مارا این سر را دید کار بزنشنده بنده خودم میخواست کار کنم دیمش ناراحت وش پرسیم اول خب یکم کافشوری چه نه بعد چه دیگه جریان فهمی امروز هم بخاطر همین یه راحت سی خواستم بجرمش نمودی اصلا خبر هیچ سرش نمود فقط کلید دام جواب چی نیه به ای دیدونم جواب نبیه میخوام زنگ بزنم جواب نیه و زور مونش فهمیستم که کاره که فکر مرد چه رد اصلا خورد اصلا لکو به دینش بگردم ها خب بای 100% دقیقه نیام من یوگو میکنم مثلا گولش بزنم یا یه چی الان 4 روز در و در ایران من میبینیم یه خطی دام شه یه گوشی دام شه یه ساده که دامش علیخ مطمئن بود زنگش بزنم که مطمئن بود ها حتما خب بتام یه زنگش بزنم ازت خبرش داره؟ ها راستی که یعنی؟ ها ای بو صرفش حساب کنی؟ خبرم میرم من کوره نه ایدونه الکی گفت ختم دامه راست خدا کنه پیدا بود لاغر بیام یا ماما میرو ماشین رو درستی که علی همشه یک رفیق خدا کنه لاغر پیدا بود برخش معرفی کنه لاغر جرمش سبکتر بود علی دیگه اصلا نمرده با خود دیگه دیگه نمرده ببین آدرس نوشیدم خوشیا سرابه نه آدرس دیدم خوشیا سرابه دیگه نمرده مطمئن وقتی دیگه قول دیگه نمرده دیگه آقا آدرس دیدم خوشیا باد نه علی نه یا سراغت همون رو راست داری یا سراغت خدا حافظ میگو چرا؟ تا آدرس بینی سون سی تو چه وقتی گوی ماما میرو؟ خیلی خوشحالی بود ها این آدرسش اگه واقعا مطمئنی به این حرف مطمئنی برای یه سراغش جوری یه تو اصلا آدرسش خوش شک کنه فکر کنم مرد پاکش بیاد اگه مطمئنی برای سراغش اگه چی نچشش و چالش برای سراغش که مطمئن ایشالا جبران کنید خواهشی کنم با اجازه خدا قربونت انجام وظیفه می بسلامت
برو یکم جلوتر هر جا صاحبونی به کار میدی نظرت اینه؟ احتمالاً کوچه بره من جلوی ازا پارچ کن یه هونه ایره نه من دختم یه نیستن داخلی اتاقک سیلیکو دمپور خوش نیستن علی بیره چی کنی؟ دینو چه قهوه دینو گشتن؟ کوی با کی می؟ خومو میام با کی می؟ با ایش که خومو میام کوی چی کردی؟ بیا بشی ها؟ یعنی چه تهرجم می راه بارداری دنبال میگرده پلان کنی؟ کی جان نشونه داره؟ رمته حسن به زنگت نزیبی چرا راستی گو حسنی گو نمردک نونم یکی تا زنگم زی گو مردم اون میم حالا حسن زنگ زی گو هیچیش نو بیا تمام و تو نگم همی رو گو ساتمو بینام من پیاد ششو اما چه که به در نیترم سکو مثلا حاجی تیگی بیسی رو اگر یه لحظه مثلا مرده بیا ایگون گولش آدم خطرناکه بوه. میمونه باشه نیبو پیابو مرده هیچ کارش یا نیکرسه نمرد حالا- پیاد سهی سالم بخشه خب چه خب شده؟ هیچیش نبودی الکی با هم نگی با نه پما آدمی هم که دروبه تو کنم خب چه بو بیایی؟ یا هیچیش نبودی رم او رو دوش هوشیاریش میبی بالا الان هم کلا به هوشو میاد با هوش میاد؟ بله ولی از بس که بدین تی گشتم نترسم برم بینم من مشکلی داره یا نه ولی که خوبه زاله داری تحلا خود فرض کسی خود یه اتفاق افتاد و ایتری نی بود تی پیکنی مثلا سیمم آسونه کاکا، بینی فرار مطمئنا کردن. جاجون نسه که رو شوال به سرما دارم میرم پلان کنم تا هر جای رسی نونم ای اپراتور تا هیوارداری یوری یه نشونی دی به امام کنونم با چه کنم بیا اصلا هم یه رگ گو یک نیگو اما ای بو هر جایی که بود اصلا تو مو فیلم حالا تی بگیری الان مو میام کاکا و تو بگو با هم دیرن دم کلانتری منیام داخل خاطره خودت معرفی کنی تا ما برم رضایت پیا خانه مرده سکو بغضش حسن دیگه. زنگ زه و مو گویا نمور ولی یکی دو زنگ هم زه گو مردن من قبول داری تو؟ نه قبول دارم اگر هیچ چیز نیست با قول تو دیش هم که بیای فوقشونه نپروشیم یا کارش کنیم ولی اگه پیا بمیره ایدونه به نمرد زاد پیا نمیده هیدام نمرده میکنه باید حواست بیشتر جمع کنی با حواست جمع کنی و عصبانیت همه کار نکنی هیچ چه کاری تو هموره بین دین خب دست حساب پیا هموره بی هیچ هر که چیه کاکا فاشه داغ ایمای زیادی دونی. که هم ایمای ساله دونی. کشون پیا فاش پیگان دا. باش می یه لحظه عصبی و بیام پیا فاش دا طوری فوق زیادش فاش دا اگه بمردن خیلی ورش اولش بتر بیاد بسی هم یه حسابان خورده نونم باید چی کنم حالا این کاری که خب میکنم حالا به چه چند روزه نه یا مرز موزه زن به چند نون کن اگر همون روز اول گوشه و بدوی گم برای خودت معرفی بکن نیو بیا نه این بسر پیشیومه نه اینو فهمستن که مزیمش نفهمستن همون صبحش فهمستن ها بابام رتشون فاش و فضیحت بابام داینو سیشه کرد فرار که ما گوی فرار نکرده که حالش خونی سک بله 2 روز مالت هم عمری خوش رخش معرفی کنه ولی تیگی چه کنم برام خود مو معرفی ایگو کنم ایردم کلانتری سگی پیامو چونش نی کنم قبول کنم که بخوام کنم مو ظالم ره و به چم ظالم ره تا کی به چه ضبط کنه برام رو از پیام خود مرده به بچه چاش خود شده که بچه زفت نکه من چه کردی؟ یه حادثه بی یه حادثه بی یه کاری کردی مسی همه تاوانش دنیا که بسته فرار کنه نرن حداقل بدونم آقا خم رنده نیترم اون زندگی هیچ من نیترم بهم بسونه یا بخوام پلان کنه به یکی بگیم بیام ران خون معرفی کنم حالا تا آهیر پیران که یا جاده باره ران یا جاده ران قایم بکن یا جای ران که اصلا ده گوشی من خاموش میدونم خب حسن آمار من دعوت انده هیچ که نیترس آمار بده قسم اون داغ کوری میگم پلان جان بخوام قضا سی بیارم من یکم قضا سی آورده بیا که ارزم من یکی توری دواندا نمیخوام اصلا هیچ که بیا گوشی من خاموش کنم ایران ولی اینطور نیست که بگی خب برام معرفی کنم چی کنم برام خودم در به در کنم به چه در به در کنم ای تو بیشتر در و دری بوی نه ای تو در به در نیست اگر نره خودت معرفی کنی تو بیشتر از این در و در با برای خودت معرفی کن ما خب اصلا نه هر کسی سنده من عمدی زیش تا اول برام
بین قانون کار با اینی اندی بیا هرچی بیا که آقا تزیش بخو نون چند تا پاشم داد چقدر سخن موزه چقدر حرف موزه ولی خب اپراتور فیلم گیرمش فیلم چه نشون شدی که یکم به جرمت کمتر بود درسته که خیابون مثلا آبرو ما برده هر چی زنگی زیمه مو کوچه مردم کنبنه با مال داد بیدار هر چی به جون که بابا دیگه ما سر هم بودم بودیم بابا ما حق هم دایم بودیم. بگی مالشه. اصلا نیپا ایگو من همین ثانیه پینوی خوام پا من یه آدمیم می یه لحظه 3 ساعت مثلا هر پنزه یه دقیقه اصلا خورده بی به میگرزم داخل سرش حالا اگر من قبول داری اگر گوش میدی قبول دارم ور زله تا- نره ور تا برم زلد هیچی زله نره خون نره. پشتتم ایقدر سختی بابی کشی و ببینم زله ولی نیلاتم زنده هم حتی بمونی خود ایقدر سختی کشیده باز هیچی همش نوری کار نداره. خونت پرختی ماشیت پرختی زندگیت پرختی میره قبلی دی بلال سر تا آورده که می همه چیز به دست را هیچی نوری وقتی ما باید یه کاری کنم من یه چی بیام به تو که خب همین طوری و بیام حالا مونه نه خب بفروشیم خود آواره دنیا حداقل ما فرار کنم رضایت به سنی. مونه نده نیفروشیم به می رم خب به هر دو ماه یه بار یا ماه یه بار یا بچه میشانه بینم و رم نیو تا کی خی تا با آخر ترس عمرم. لرز زندگی کنید گره که به دست بازی و چه با نه بگیریم طوری مطالعه بکشیمش نرم پاسگاه مطالعه نرم دادگاه مطالعه جهل نرم این مظلم ما خمونم برم نونم نریم. چطوریه نسلم میدونم چیگی کاکا سپا گوشم بگیر تو بیا برای خودت معرفی کن تیتری قولت کاری داد سیم کنی بیو منو برد اول بیمارستان تا ما برم بینم این پیانه من دیگه هوشیاری دارم ها. اول باید بینم ارزان بزرگ برسه اصلا نیترم بهش که بهت اعتماد کنم که بهت کنم بیا برم بیمارستان ولی همین حسن رفیقم بی واردش من حسن مو فروختش نه فروختت حسن مو خون وشگم گو اگر زنده تا آدرس بیون گم زنده وش بگو آدرس شد پس چه با من نگویا کی طوریه پلان نگو بعد گو آدرس خب علی فاطمه گو خوابیا زنده گم الکی داره گم شوخی کنه ورش گم طوریه بری بر تا برم یه ترم بیمارستان خب خیلی سیل کنی منم اصلا من یکی زنده ها. من یکی پلان رو میبینی میش حالا منم که چه به ما باشه اعتماد ناری برس اشکه خود سهرانی چیک من بیارم ها بیا تا برم سپومه کوره زنده کنم من با چی میگه عقبشون میگه خاموشون عقبش رسی که اسمشونه همه بیمارستان تا ما یه سیل کنم اگه بیا سالمه اصلا هر جا که گویی سیل حتی من قبول نوری قبول دارم نوری، قبول بلوشتی. اینقدر زرش کشیم اشان میدونم سیخم این که فرار نکنم نرم خارجی بر اگم گولم نزنین سیخم داری نگینی طوریه برای پا من نگی سالمه بیا برای یه دقیقه نشونش بیم نه اسمشونه ما بینیمش که داره تکون خوره پا قدم ارزان بزرگ رایدی برسه پیاز سالمه باید بره کلانتر باش خود معرف هر کاری که اوی انجام دون بقول تیرنده بالاخره ایدونم ارگونه من دایم بالاخره آواره هم کشیون الان ما خب فعلا نرایم تشون بینیم من گنچه تا بریم تشون بینیم حرف حسابشون شده بینیم من گنچه آقا نیتونیم طوری قضاوت کنیم اینه نیشناسی میه پپیاسی یه مقدار پیل ساعتم پیل که با میخواست گم بد تا صبح ماشین ما بکن خراب یعنی میترسم شاید پیان فکر کرده خیلی گولش بزنیم نونست که نه. اومه دی مثلا خونه مونیتوریه دی ماشین مونیتوریه دور ماشین بیام دی دارم پلان وش گم بلاقا امروز من فرصت صبح پیل تیدام گم همین الان همین ثانیه واسه یا رضایت ده ما یه دنبال همی بیا که مثلا دیگه بسونه پلان کنه و امان کنه گوهلش خواهی حالت میشناسه گوهلش به خوی سخته بگه الان مثلا این قدر آره بینیم شو باشه ثابت کنیم هیچ چیزی سخت نیست میدونی همه چیز آسان اونم سخت نیه ولی خود روزگار ما اینقدر خود بعد شانسی آوردیم ما کل زندگی همین هونه اگه یه هم رای عده هیچ تا یا اون باید در بدری بکشی تا بتری منم تریم یه هونه بسونیم من اجاره شوی تریم تلاشمون کنیم رضایت به یه کاری که نه بابی و بیده بابی حالا وقتی بابی من تریم خودمون رو بکشیم نه باید بریم التماس کنیم التجا کنیم سیمانمون ببخشمون اگه بخشی دستش در نکنه نبخشم مجبوریم یکم سختی بکشیم لطفاش کنیم من تریم برم بمیریم مطمئنم رضایت نیده الان خودت اینه نیشنوسی مطالبیشون حالا تا برم حالا دی همون فقط اون پرش لیش میدی الان داشت بود تا برم بینیم من دنیا دست گوه چشناسان گوهلش لیشه و خوش بتره همین بیمارستان
بیمارستانه بیا، برو بیا. میام راه همو دم درو جلو بره جلوتر تاسی به خود برو بیا. بیا نه مدر نره یا چی باستم که؟ نه بلتا برای بینه که مطمئنه بو بنده خدا حقم داره بالاخره ترس داره دونیم و چشمه خود هم خب وقتی یه چینه بکشی بجز تصادف وقتی یه چینه بکشی قتل عمد حسابه قتل عمدم حکمش اعدامه قصاصه اینطور نیست که مثلا با پیل به تیم رضایت بسون یا اینو ولی خب بلتا اول بنده خدا مطمئن بو سنسیش ناراحت تو مثلا مشکل چه نمور؟ فراموش کردم درست نگه روی بونش نره بالاخره تا بخواب را بیاد نه تو چشه چون تا بخواب بیمارستان تا بخواب یا خب دوزی خواب را ایا بیا اومد چه کردی؟ ساعت ملاقاتی ها زنده بیای خب همه گوی گولش همشون دور جمعه مدروی گومد خب همشون کافی شاپی رفیقمه بذار بغل تا ما یه قهوه بخوریم و بریم کنانتری هر کارگی انجام بدیم ثبت ماشی برو حواس کن بیا قهوه بخورم کیک با قهوه نخوام بیا کم کیک بخور توری بیام اپراتو دست در نکنم ممنون داخل سکو میده و تو مطمئن برن دنبال کارل انجام بده اگه ایشالا که رضایت اگه رضایت هم نداره ده حتما ده وسیقه بینه تا ما بیام سهلا خوب اگه ایره داخل حتما خب میره به سکو الان هم داره زنم دیکلان تری ران داخل مده فقط خواستم خاطر اونجا هم پیان نمورده گو میره و سم ادران گو هونن هم که بدم زندگی هم که بدم میگو 10 سال باز زندانی بده حالا دیدونم یه دیه ایدم مثلا ایایان سهرا فقط سنت هونه همونتی بابای خب برای بیارش درجا اسمش اینه بنام آزادم کو بعد ارزم تا بیان سهرا با هم برن دنبال کارندش انجام نه ما برم داخل سند نیوریم پلان نکنیم از او حرف زی که مقوتیت تاره خب نه کلان دادم به تو که خواهم در مطمئن خب وطنده دونم چش داری کار نداری؟ باز خود بابا هم بگو من رأیم من باز هم بری من برد آخر باش دردش سخت خیلی سخت چون تا را پاشم من چرا انتایی چند واز نوبیه